دست و پا چند زنی در قفس ای کبک دری، خویش را رنجه مکن راه به بیرون نبری. گر سر سیر تماشای بیابان داری، بکن از جو قفس جانب صحرا نظری. غم روزی چه خوری؟ دانه و آبت حاضر. گفت خاموش ز احوال دلم بی خبری. گشت گلزار کجا؟ گوشه دیدار کجا؟ چه بگویم که سخن بر تو نماید اثری. گله کوه کجا؟ خانه خاموش کجا؟ بشنو این نکته ز من چون که تو صاحب نظری. میشوم همچو نباتی به جهان گوشه نشین، بو که از باغ وصالش به کف آرم ثمری.